از نظر روانشناسی زنها در حرف زدن بهتر از مردها هستند، اما حرف زدن تنها با زبان نیست و به روش‌های مختلفی میتونیم با هم ارتباط برقرار کنیم که یکی از اونا زبان بدنه. زنها و مردها نه تنها از لحاظ ظاهری بلکه از لحاظ احساسات درونی هم با هم متفاوتند. وقتی یک زن با موهاش ور میره، موجهاش رو به شکل زنونه با ناز باز و بسته میکنه و یا باسنش رو به طور اغراق‌آمیزی موقع راه رفتن حرکت میده، در واقع داره از پتانسیل زنونه بدن خودش استفاده میکنه تا شما رو دیوونه و شیفته خودش کنه. همه میدونیم اونا در این کار استادند، اما همین ناز و اداها رو مردها هم یاد دارند. زنها عاشق بعضی از اداهای مردها هستن که در این ویدیو قصد داریم به برخی از حرکات مردها بپردازیم. 1. مردها عادت دارن که هر از چندگاهی دستی بین موهاشون بکشند. این کار یک حالت آرتیستی داره و زنها عاشق این کارند. اگه سرتون مو نداره میتونین دستتون رو روی سرتون بکشین. این کار باعث میشه تا طرفتون رو جذب کنید. 2. لمس کردن فک و خط ریش. اگه میخواهید زنها رو از درون بجوشونید، در حالی که روبروش نشستید به ریش و فکتون دست بزنید. این کار باعث میشه تا توجه اونا رو جلب کنید. 3. بعضی از حرکت ها هستن که با انجام دادنش یک حس ناشناخته‌ای رو درون طرف مقابلت ایجاد میکنه. مثلا به آرامی سرتون رو کمی کج کنید و یکی از ابروهاتون رو به سمتش بالا بیارید و یا اینکه سرتون رو به نشانه عدم تایید تکون بدید. 4. دستاتون رو پشت سرتون بذارید، به عقب تکیه بدید و به اون نگاه کنید و سرتون رو تکون بدید و یا فقط بهش نگاه کنید، انگار که یک راز شیطانی رو در مورد اون میدونید. هیچی نگید تا اینکه بهتون بگه چیه. وقتی پرسید فقط سرتون رو تکون بدید، انگار نمیخواید چیزی بگید. 5. نگاه کردن عمیق و رازآلود. بهش خیره بشید، انگار یک راز کوچیک شیطانی در موردش میدونید و یا اینکه در ذهنتون دارید بهش فکر میکنید. 6. در حالی که اونو از سر تا پا یا از پشت به جلو بررسی میکنید، سرتون رو به نشونه تایید تکون بدید. این کار به اون این حس رو میده که شما بهش علاقه‌مندید و یا جذبش شدید. 7. بلند کردن یک جسم سنگین یا یک کار سخت که بتونید انجامش بدید. حتی اگه علاقه‌ای بینتون نباشه، شاید بعد از انجام این کار جرقی زده بشه. اگه بهتون علاقه‌منده میتونین به جای جسم سنگین اونو بلند کنید. 8. اونو به سمت خودتون بکشید و از پشت دستانتون رو دورش حلقه کنید. البته این کار بستگی به این داره که چقدر با اون صمیمی هستید و رابطتون با اون در چه مرحله‌ایه. 9. دستش رو بگیرید، کمی فشار بدید و اونو با خودتون به جایی ببرید. مردها از نظر بدنی قوی تر از زنان هستند. حتی اگه همسایز باشند، باز هم قدرت بدنی مردها 30% بیشتره و این قدرت و رهبری مردونه رو نشون میده. 10. این یکی باعث میشه که طرفتون از حال خوش غش کنه. دستاتو روی صورتش بذار و قبل از اینکه اونو ببوسید، برای لحظه‌ای عمیقاً به چشماش نگاه کن. با این کار به اون میگید که نگران نباشه و بر وضعیت موجود کنترل دارید و حواست بهش هست. 11. این یکی واقعاً معرکه است، اما باید بهش علاقه شدید داشته باشید. طرفتون رو محکم به دیوار بچسبونید. شاید این کار یک خورده تهاجمی به نظر بیاد، اما اگر اون به شما علاقه‌مند باشه، حس زنانگی و آسیب پذیریش گل میکنه و خودش رو به شما نزدیک میکنه. دستتون رو روی دیوار بذارید و به داخل تکیه بدید. آماده بشید تا اونو ببوسید. اگه دو دستتون رو به دیوار اطرافش خیمه زده باشید، اون احساس محافظت، آسیب پذیری و گرمی میکنه. 12. اینو هر مردی میتونه با چند بار تمرین انجام بده. اونو روی تخت پرت کن و به سراغش برو.
اگه در مرحله‌ای هستید که اون واقعا شما رو میخواد، در برابر احساس مردانه شما در اتاق خواب تسلیم میشه. 13. شونه‌هاتون رو به عقب و سینه‌هاتون رو به جلو بدید. این کار نشون میده که شما اعتماد به نفس زیادی دارید. زنها از مردهایی که با اعتماد به نفسن خوششون میاد. 14. باهاش قرار بذار و وقتی که داره بهت نزدیک میشه لباساتو مرتب کن. با این کار داری بهش میگی که چقدر برات مهمه و این کار رو فقط برای اون انجام میدی. 15. دخترها عاشق اینن که وقتی که دارن حرف میزنن یکی بدون اینکه حرفی بزنه به حرفای اونا گوش بده. در واقع اونا یک شنونده مطیع میخوان. وقتی که بدونن شما یک شنونده خوبی هستید، خود به خود به طرفتون جذب میشن. 16. هرگز ترشرو و جدی نباشید. باهاش شوخی کنید و بخندونیدش. زنها به مردانی که حس شوخ طبعی دارن جذب میشن. وقتی زنی به شوخی‌های شما میخنده، در واقع داره میگه که به شما علاقه داره و دوست داره بیشتر در کنارتون باشه. 17. موقع رانندگی با کف دست فرمون رو بچرخونید. بعضی موقع‌ها دست راستتون به صندلی عقب بگیرید. زنها این کار رو هم جذاب میدونن. آیا میدونید از لحاظ روانشناسی چه کاری باید بکنیم که دخترها رو جذب خودمون کنیم؟ ما قبلا ویدیویی در مورد این موضوع ساختیم که برای دیدن اون میتونید به لینک اون در بخش کامنت مراجعه کنید. لطفاً نظرات و پیشنهاداتتون رو با ما در میان بذارید. برای حمایت ما کافیه این ویدیو رو لایک کنید و در کانال عضو شوید.